فصل اول. چرا معامله‌گران ضرر می‌کنند؟ خیلی ها وقتی وارد بازارهای مالی میشن، تصور می‌کنند که قراره با یاد گرفتن چند تا تکنیک، چند اندیکاتور یا چند الگو به سودهای بزرگ برسن. اما واقعیت اینه که دلیل اصلی ضرر کردن نه کمبود دانشه و نه ضعف تحلیل. مشکل اصلی طرز فکر معامله‌گره. بذار از اینجا شروع کنیم. وقتی وارد معامله میشی، ناخودآگاه توقع داری بازار مطابق تحلیل تو حرکت کنه. یعنی انتظار داری نتیجه برابر تلاش و منطق تو باشه. اما بازار منطق تو رو نمیشناسه. بازار قرار نیست به تحلیل تو احترام بذاره. بازار یک موجود زنده نیست. بازار فقط مجموعه‌ای از اتفاقات احتمالیه. پس چرا ما ضرر می‌کنیم؟ چون ذهن انسان برای کار کردن در محیط احتمالاتی ساخته نشده. از بچگی به ما یاد دادن اگر درست عمل کنی، نتیجه درست میگیری. در مدرسه، تو خانواده، تو جامعه، تو کار. اما بازار این قانون رو قبول نداره. در بازار ممکنه بهترین تحلیل زندگیت رو انجام بدی و باز هم بازار بره خلاف جهتت. ممکنه بدون هیچ تحلیل و بدون هیچ منطق یه معامله تصادفی باز کنی و سود کنی. و همین دقیقاً نقطه‌ایه که ذهن انسان رو به هم میریزه. ذهن باخت رو شخصی سازی میکنه. وقتی ضرر میکنی، احساس میکنی خودت اشتباه بودی، نه معاملت. وقتی سود میکنی، احساس میکنی تو خیلی خوبی، نه اینکه بازار فقط اجازه داده سود کنی. این وابسته کردن نتیجه به هویت شخصی یکی از بزرگترین دلایل شکست معامله‌گر هاست. بذار ساده بگم. وقتی فکر میکنی برد تو یعنی تو آدم خوبی هستی، وقتی فکر میکنی باخت تو یعنی تو آدم بدی هستی، دیگه نمیتونی منطقی معامله کنی. چون احساساتت وارد بازی میشه. تو معامله‌گرهای تازه‌کار همیشه میبینی که بعد از یک سود خوب مغرور میشن، حجم زیاد میکنن و بعد همه سودشون رو از دست میدن. یا وقتی چند بار پشت هم ضرر میکنن، احساس بی‌ارزشی سراغشون میاد، از بازار متنفر میشن و شروع میکنن به ترید انتقامی. اما اصل ماجرا اینه، بازار به شخص تو کار نداره. بازار نه از تو متنفره، نه دوستت داره. بازار فقط حرکت میکنه، مثل باد، مثل موج. تنها چیزی که باعث میشه ما بازار رو خطرناک ببینیم، ذهن خودمونه. ذهن ما از عدم قطعیت میترسه. اگه ندونه بعدش چی میشه، خودش رو در معرض خطر میبینه. به همین خاطر وقتی وارد معامله میشی، تمام ساختار احساسی و روانی تو فعال میشه. ترس از ضرر، ترس از اشتباه، ترس از نقد شدن، ترس از دیده شدن، ترس از دست دادن فرصت. و وقتی مغز پر از ترس میشه، تصمیم گیری منطقی از بین میره. حالا مارک داگلاس اینجا یک نکته طلایی مطرح میکنه. بازار هیچ احساسی نسبت به تو نداره. پس ترس تو از بازار منطقی نیست. ترس فقط به این خاطر وجود داره که تو نتیجه معامله رو به ارزش شخصی خودت وصل کردی. این یعنی گره زدن هویت به نتیجه. اما یک معامله‌گر حرفه‌ای چطور فکر میکنه؟ اون اصلاً خودش رو به سود و ضرر وابسته نمیکنه. برای اون یک معامله فقط یک رخداد احتمالیه، مثل انداختن یک سکه. گاهی میاد بالا، گاهی پایین. نه خوبه، نه بده. فقط یک نتیجه است. وقتی این نگاه رو داشته باشی، دیگه هیچ معامله‌ای نمیتونه تو رو به هم بریزه. نه سود باعث هیجان میشه، نه ضرر باعث خشم یا ناامیدی. این فصل دقیقاً میگه مشکل تو بازار نیست. مشکل ذهن توئه که نمیتونه با احتمالات کنار بیاد. و تا زمانی که ذهن تو تلاش میکنه کنترل کامل روی بازار داشته باشه، مجبور میشی حدس بزنی، بترسی، بپری، انتقام بگیری، زیاده روی کنی، کمکاری کنی یا اصلاً معامله نکنی. اما اگر این حقیقت رو بپذیری که هیچ چیز قطعی نیست و هیچ معامله‌ای هویت تو را تعریف نمی‌کند، اون وقت آزاد میشی. آزاد برای اجرای پلن، آزاد برای پذیرش نتیجه و آزاد برای تبدیل شدن به یک معامله‌گر واقعی. اگه این مطلب رو دوست داشتی، کانال و دنبال کن و نظرتو حتما برام کامنت کن.